تکنولوژی هایی که دارن زندگی آدم ها رو به تباهی میکشونن. گیلاسیا سلام، دوباره برگشتیم سراغ سریال بلک میرور. این بار میبینیم فصل 4 قسمت آخر یعنی موزه سیاه رو میبینیم. دوباره تکرار میکنم، سریال بلک میرور هر قسمتش یک فیلم کاملا جداگانه است. نیازی نیست قبلیاشو دیده باشید، ولی اگه دوست داشتید میتونید از پلی لیست که این بالا قرار میدم همه رو تماشا کنید. این قسمت هم طبق معمول میخواد حقایق دردناک رو از تکنولوژی ما نشون بده. بریم با هم ببینیمش. حواستون به اسپویل کامل صحنه های خشنش هم باشه. با شروع فیلم دختری به اسم نیش رو میبینیم. نیش با ماشینش رو منطقه خارج از شهر اومده و جلوی منطقه به اسم موزه سیاه یا بلک میوزیم توقف میکنه. وقتی میره جلوتر میبینه ساعت شروع کارشون 11 صبح و خب خیلی زود به اینجا اومده. اما طولی نمیکشه که صاحب موزه یعنی آقای هینز میاد و در رو باز میکنه و بهش میگه چون تو اولین بازدید کنندمونی میتونی زودتر بیای، تو ایرادی نداره. نیش هم با خوشحالی میره داخل. اینجا متوجه میشیم بلک میوزیم یا همون موزه سیاه یه محلی هستش که توی اون بزرگترین تکنولوژی های مهمی که دیگه استفاده نمیشن رو قرار میدن. دلیل اینکه دیگه استفاده نمیشن هم شکست خورده بودن این آزمایش هاست. خلاصه که نیش شروع به بررسی این موزه میکنه و توضیح میده که پدرش تو همین منطقه ها زندگی میکنه، برای همینم هم به این محل اومده. به یه دستگاه عجیبی میرسن که انگار روی سر آدم ها قرار میگیره و آقای هینز میخواد توضیح بده که دستگاه چی بوده. میگه که من قبلا به عنوان یه روانشناس و عصبشناس توی آزمایشگاه بزرگ کار میکردم. اونجا تکنولوژی هایی رو میساختیم تا بتونیم به انسان ها کمک بکنیم. حالا خاطره ساخت این دستگاه رو تعریف میکنم. میگه با مردی به اسم دکتر داوسون آشنا شدم. دکتر داوسون به خاطر اینکه یه اشتباه تشخیص داده بود نتونسته که از بیمارهاشو درمان بکنه. ما هم بهش پیشنهاد دادیم که تکنولوژی جدیدمون رو امتحان بکنه. تکنولوژی که روی موش‌ها تا حالا امتحان کرده بودیم و قرار بود که اطلاعات مغز یه موش رو به اون یکی انتقال بدهش. اما خب آزمایش شکست خورد، ولی یه چیز باحال‌تر رو فهمیدیم. بعد از این قضیه وقتی یکی از موش‌ها درد می‌کشید، اون یکی هم درد رو حس می‌کرد و متوجه شدیم که وقتی این دستگاه‌هایی که مثل انتقال دهنده هستن روشون قرار بدیم، میتونن درد همدیگه رو تجربه کنن. خلاصه که آقای هینز به دکتر داوسون پیشنهاد می‌ده تا این دستگاه رو استفاده کنه و قسمت دومش رو روی سر بیمارها قرار بده تا درد اونا رو کاملا بفهمه. اینطوری میتونه خیلی راحت‌تر تشخیص بده که مشکل از کجاشونه. دکتر داوسون هم که عذاب وجدان بیمار آخرش داره خیلی راحت قبول می‌کنه و این کار رو انجام میده. اینم خب می‌دونیم که آدما کلا اولین فکرشون سمت یه چیزی میره. برای همینم هم وقتی دکتر داوسون میاد خونه و می‌خواد با دوست دخترش رابطه برقرار کنه، از این دستگاه استفاده می‌کنه و با استفاده از اون می‌تونه لذت جنسی زن‌ها رو هم تجربه کنه. خلاصه که چند ماه آینده خیلی خوب پیش میره. دکتر داوسون یکی از بهترین دکترها میشه به خاطر اینکه میتونه همه بیمارها رو کاملا درمان کنه، چون دردشون رو قشنگ میفهمه. همه چیز خوب پیش میره تا جایی که یکی از سناتورهای آمریکا رو که مسموم هم شده میارن اینجا. وقتی دکتر داوسون میخواد درمانش کنه، سناتور دووم نمیاره و جونش رو از دست میده. این اولین باره که دکتر داوسون به معنای واقعی مرگ رو تجربه میکنه. برای چند لحظه از حال میره و وقتی که به هوش میاد یه چیزی کاملا توش تغییر میکنه. این که دیگه یه اعتیاد به درد پیدا کرده. هی میخواد دردهای مختلف رو تجربه کنه تا بتونه دوباره به اون لحظه مرگ برسه. اما خب هیچ وقت همچین اتفاقی براش نمیفته. از هیچ کاری هم دریغ نمیکنه. مثلا وقتی میخواد با دوست دخترش رابطه برقرار کنه، گیر میده که یکم وحشیانه تنش کنن تا جایی که دیگه دوست دخترش هم خسته میشه و ولش میکنه. یا میره توی بیمارستان مدام به بیمارهای مختلف وصل میشه و هیچ درمانی انجام نمیده تا بتونه فقط درد اونا رو بفهمه. همین هم کار دستش میره، چون سر یکی دیگه از بیمارها هی الکی لفتش میده و بقیه متوجه میشن. برای همینم نگهبانا میندازنش بیرون. دکتر داوسون میره پیش آقای هینز و ازش میخواد که درمانش بکنه یا یه جوری این دستگاه رو از سرش دراره. اما آقای هینز میگه ما بهت گفته بودیم که این راه برگشتی نداره، دیگه اصلا نمیتونی درمانش رو، باید باهاش کنار بیای. حالا دکتر داوسون کارش رو از دست داده، دیگه هیچ کسی رو تو زندگیش نداره و افسرده شده. برای همینم هم به بدن خودش آسیب میرسونه و تا حدودی ازش لذت میبره، اما اینم براش کافی نیست. دریل و لوازم دیگه‌ش رو برمی‌داره، میره تو خیابون، با پیدا کردن یه آدم بی خانمان میفته به جونش. انقدر اونو اذیتش میکنه تا آخر جونش رو میگیره و وقتی که مامورهای پلیس میرسن میبینن خود دکتر داوسون هم از حال رفته. از موقع میره توی کما و هنوز به هوش نیومده و البته انگاری داره کاملا از این قضیه لذت میبره که نیاز به توضیح نیست. برمیگردیم به زمان حال. نیش و آقای هینز میرن سمت دستگاه بعدی. البته که هوا خیلی گرمه و انگاری کولر موزه هم از کار افتاده و نیش بطری آبش رو میره تا آقای هینز یکم ازش بخوره. دستگاه بعدی که بهش میرسن یه عروسک خرس خیلی عادی توی قفس است. آقای هینز شروع به تعریف داستانش میکنه. با زوجی به اسم جک و کری آشنا میشیم که یه پسر کوچیک هم دارن. دارن تو خیابون قدم میزنن و یه جا وای میستن که عکس بگیرن و وقتی که کری میره عقب تا عکسو بگیره، یه رفیق ماشینی بهش میزنه و میره تو کما.
ماها به همین شکل میگذره و همچنان کری به هوش نیومده و جک هم دیگه داره خسته میشه. البته که تو این مدت وقتی میخواد باهاش صحبت بکنه یه تکنولوژی براش قرار دادن که میتونه تمام سوال‌ها رو با آره یا نه جواب بده. البته که اینم براشون کافی نیست و دوباره سر و کله آقای هینز پیدا میشه. این بار به جک پیشنهاد میده که بیاد از تکنولوژی جدیدشون استفاده بکنه. تکنولوژی که میتونه ناخودآگاه کری رو به ذهن جک انتقال بدهش. یعنی دیگه جک مدام توی ذهنش کری رو میبینه و میتونه حتی باهاش حرف هم بزنه. البته که قبلش باید کری و جونش رو بگیرن تا بتونن ناخودآگاهش رو از ذهنش خارج کنن. جک اول مردده ولی وقتی که میره پیش کری و این حرفو میزنه، کری با همون دستگاه میگه آره میخوام این کارو انجام بدم. یه عمل جراحی شکل میگیره، جون کری رو میگیرن و ناخودآگاهش رو به ذهن جک منتقل میکنن. از این لحظه میبینیم که توی ذهن جک شبیه یه دستگاهی شده که کری توش زندگی میکنه و میتونه همه چیز رو ببینه و حس کنه. حتی وقتی که جک میره خونه و پسرشون که حالا بزرگتر شده رو بغل میکنه، کری کاملا اینو میفهمه و قشنگ حس میکنتش. اما کم کم اینم خیلی بد پیش میره. میبینیم که کری مدام توی زندگی جک دخالت میکنه چون همیشه همراهشه و تمام کارهاشو میبینه. بهش میگه اینجا نرو، اون کارو نکن، دستاتو بشور، تا جایی که جک کلافه میشه و دوباره میره پیش آقای هینز. مشکل رو بهش میگه و آقای هینز هم یه دستگاه دیگه طراحی میکنه که میتونه با فشار دادن یه دکمه کلا ناخودآگاه کری رو برای مدت غیر فعال کنه، مثل یه آهنگ پازش میکنه. جک هم چند بار این کارو امتحان میکنه ولی هر سری انگاری باعث عصبانیت کری میشه. جریانم وقتی بدتر میشه که جک با دختری به اسم امیلی آشنا میشه و کم کم با هم میرن تو رابطه. انقدر دیگه کری داد و بیداد میکنه و یادم قور میزنه که جک همراه دوست دختر جدیدش یعنی امیلی میرن پیش آقای هینز و درخواست میکنن که یه جوری کری رو از ذهن جک خارج بکنه. آقای هینز هم قبول میکنه این کارو انجام بده اما میگه نمیتونن کاملا اونو از بین ببرنش، چون اگه بخوان کلا کری رو حذف کنن انگار جونشو گرفتن و خب این جرم حساب میشه. راه پیشنهادیش هم اینه ناخودآگاه کری رو از ذهن جک خارج کنن و توی عروسک خرس قرار بدن و بدنش به بچه‌شون تا باهاش بازی کنه. این خیلی بیشتر به کری فشار میاره به خاطر اینکه دیگه نمیتونه حرف بزنه و فقط دو تا دکمه زیر دستشه که یکیش میگه میمون دوستت داره و یکیش میگه میمون بغل میخواد. کری هم بعد مدتی انقدر بهش فشار میاد که فقط همه دکمه ها رو میزنه تا عصبانیتش خالی بشه. بچه هم فکر میکنه که عروسکش خراب شده و میبرزش پیش امیلی و امیلی هم به کری میگه اگه به این کارت ادامه بدی دیگه کلدن حذفت میکنیم. چند سال به همین شکل میگذره. پسر خانواده بزرگ میشه و از یه جایی دیگه عروسکش رو پرت میکنه رو زمین و اصلا سمتش نمیره و این میشه پایان کری. میایم به زمان حال. آقای هینز میگه این چیزی بود که باعث شد من از کارم اخراج شم، چون بهم گفتن که کارهای ضد انسانیت انجام میدم و هنوزم کری تو این عروسک گیر افتاده و نمیذارن حذفش بکنیم. میرن سراغ دستگاه بعدی. اینجا یه زندانه که توش یه آدم به شکل هولوگرامی قرار داره و روی زمین نشسته. مردی به اسم لی. لی به جرم گرفتن جون یه زن به زندان افتاده بوده و هیچ وقت ثابت نشده که کاملا گناهکاره. اما با این حال براش حکم میدن که جونش رو بگیرن. یه روز آقای هینز به دیدنش میره و میگه ما حاضرین پول خیلی زیادی به خانواده‌ت بدیم تا تمام آینده همسر و دختر تامین بشه. در قبالش هم کافیه که یه قرارداد امضا کنی تا وقتی جونتو گرفتن ما ناخودآگاهتون نگه داریم و توی آزمایشی استفاده کنیمش. لی هم که میبینه اینطوری میتونه خانواده‌اش رو نجات بده قبول میکنه. موقع گرفتن جونش آقای هینز اونجاست و ناخودآگاه اونو توی دستگاه میندازه و باهاش چیزی که الان جلوش رو خلق میکنه. چیزی که یکی از دردناکترین دستگاه‌های اینجاست. آقای لی به صورت هولوگرامی دوباره زنده شده و تمام چیزها رو میتونه تجربه کنه و هیچ وقت نمیتونه از دنیا بره. حالا توی این موزه است مردم به دیدنش میان و با زدن یه دکمه میتونن جون اون رو بگیرن. یعنی آقای لی مجبور بارها و بارها و بارها بدون هیچ تموم شدنی درد بدترین لحظه زندگیشو دوباره بچشه. حتی مردمی که به اینجا میان جاسویچی هدیه میگیرن که لحظه مرگ آقای لیو توش ثبت کردن. وقتی هم میخوان همون کارو انجام بدن میتونن با اهرم میزان درد آقای لیو بین 1 تا 10 تغییر بدنش. بیشتر از 10 خطرناکه، چون ممکنه هولوگرام کلا از بین بره. این دستگاه چیزیه که موزه رو به مهمترین موزه آمریکا تبدیل کرده و روزانه هزاران نفر به دیدن همین اتفاق میان. وسط این صحبت‌ها یه رفیق آقای هند گلوش میگیره، شروع به سرفه میکنه و درد شدیدی تو بدنش میپیچه. میبینیم که نیش داره با لبخندی نگاهش میکنه. آقای هند میفهمه بطری آبی که از نیش گرفت حامل سم بوده و الان داره جونش رو از دست میده. میفهمیم نیش موقع ورود به اینجا کولر موزه رو کار انداخته تا آقای هینز تشنش بشه و این کارو بتونه انجام بده. نیش شروع به صحبت میکنه و میگه این مرد هولوگرامی که جلوته پدر منه. سالهاست اینجا سو داره عذاب میکشه و هیچ وقت متوقفش نکردید. با اینکه ما چندین کمپین مختلف راه انداختیم و بارها ثابت کردیم اون بیگناه بوده و به غلط اعدام شده. انقدر این خبر میپیچه که کم کم محبوبیت موزه کم میشه و آدمهای کمتری میان. اما از اون طرف آدمهای پولدار یا سیاستمدارهایی که عشق درد کشیدن بقیان خیلی بیشتر به اینجا میان و پول زیادی به آقای هینز میدن. به روایتی دارن از آقای لی استفاده ابزاری میکنن.
یه روز مادر نیش یا همسر آقای لی به دیدنش میاد و میفهمه که دارن چه بلایی سر این مرد میارن. وقتی برمیگرده خونه به قدری افسرده میشه که با یه بطری قرص جون خودش رو میگیره. آقای هینز هم خاطر همون سم جونش رو از دست میده. اما قبل اینکه این اتفاق بیفته، نیش با همون دستگاهی که خودش ساخته بود، ناخودآگاه اون رو به هولوگرام پدرش انتقال میده. حالا اون رو میشینه روی صندلی و درجه دستگاه روی 15 قرار میده که خیلی بیشتر از حد مجازه. همین باعث میشه هم پدرش هم آقای هینز کلاً تموم بشن. نیش عروسی که ناخودآگاه کری داخلش رو برمی‌داره، میاد بیرون. دستگاهی که به کولر بسته بود و برمی‌داده و با زدن یه دکمه موزه رو به آتیش می‌کشه. بعدم میشینه توی ماشین و گاز میده. حالا می‌فهمیم که مادر خودش هم بعد از اینکه از دنیا رفته، ناخودآگاهش رو توی ذهن این دختر قرار داده و خیلی با هم دیگه خوشحالن. ماشین رو روشن می‌کنه و از این منطقه میرن و اینجاست که فیلم به پایان میرسه. سالها پیش توی یوتیوب تکنولوژی به اسم لایک اختراع شد. لطفاً بزنش، مرسی. این یکی از سمی‌ترین قسمت‌های بلک میرور. دو تا چیز خیلی دردناک داره. یکی همون اتفاقی برای کری افتاد و در آخر رفت توی اون خرسه. یکی هم اتفاقی که برای آقای لی افتاد و دیدیم تا ابد باید همونجا بمونه و عذاب بکشه. خب دیگه فهمیدیم که سریال بلک میرور تماماً یه حالت متافور یا استعاره داره. توی این فیلم دقیقاً همین اتفاق داره میفته. ما داریم تکنولوژی رو می‌بینیم که به زندگی انسان‌ها میاد و اونا رو تا ابد قرار مورد عذاب قرار بدهتشون. اصلا براش مهم نیست که ممکنه چه بلایی سر طرف بیاره یا اصلا انتخاب اون طرف چیه. فقط کاری که خودش می‌خواد و انجام میده یا سازنده های تکنولوژی. دقیقاً اتفاقی که برای کری افتاد. کری شاید وقتی که فهمید همسرش نمیتونه اونو توی ناخودآگاهش تحمل کنه، انتخابش این بود که از دنیا بره. اما آقای هینز میگفت که نه، ما نمیتونیم کار انجام بدیم چون برامون مسئولیت قانونی داره و اصلا دیگه به طرف گوش نمیداد. با اینکه خود کری بود که قبول کرده بود بیاد تو ناخودآگاه جک. یا از اون طرف وقتی که به آقای لی میگن بیاین قرارداد امضا کن، کاملا توضیح نمیدن که قرار چه اتفاقی برات بیفته و اصلا درک نمیکنه اینو. اما وقتی تو شرکتش قرار میگیره، میبینه که یکی از بدترین روزهای زندگیشو گذرونده، یعنی روزی که قرار جونش رو بگیرن و بعد از اون قرار مدام روز چندین بار اون رو تجربه بکندش. اونا نه تنها به دست مردم عادی، بلکه به دست اون قدرتمندهایی که پول زیادی میدن تا فقط این حسو تجربه کنن. نمونه دیگه شم همون دکتر داوسون که دیدیم. خودش رفت گفت من میخوام این از ذهنم در بیاد، داره نابودم میکنه. و آقای هینز میگه به من ربطی نداره، ما فقط این کار برات انجام دادیم، عوارضش دیگه پای خودته. یکی دیگه از استعاره های فوق العاده بلک میرور توی همون داستان جک و کری به نظرم. وقتی که میبینیم کری میخواد از همسر و پسرش عکس بگیره چون خیلی دوستشون داره، یعنی کار عاشقانه میخواد انجام بده و سر این قضیه هستن میره توی کما. بعد از اون حاضر عذاب اینو میکشه که تو ناخودآگاه یه نفر گیر بیفته فقط برای اینکه دوباره کنار همسر و پسرش بشه. اما اونا خب نمیتونن تحملش بکنن. در آخرم جک کم میاره و کری توی عروسک قرارش میده برای اینکه بتونه راحت‌تر و آزادانه‌تر زندگی بکنتش. کری بازم داره با این کنار میاد چون میگه حداقل هنوزم کنار پسرمم. اما در آخر پسرش هم اونو کنار میذارتش چون دیگه بزرگش رو بهش نیازی نداره. با این حال بازم کری زندگیش تموم نمیشه. حالا دیگه علاقه ای نداره بموندن، ولی دیگه رسانه یا همون تکنولوژی بهش اجازه رو نمیده. اونو توی موزه گیر میندازه و میشه مورد خنده بقیه آدم. جور دیگه ای توضیح بدم که استعاره آخر رو راحت‌تر متوجه بشید اینه که فکر کنید یه زن با خانواده‌اش، حالا همسرش، پسرش، دخترش، یه پیج اینستاگرام میزنن، توی رسانه میان. کم کم که میگذره خود مرد زده میشه، میره دنبال یه نفر دیگه تو همون رسانه یا همون دنیای مجازیه که توی فیلم همین دنیای پر از تکنولوژی بود و این زن با پسرش انگاری تنها میمونه. در آخر اون پسر دخترش هم بزرگ میشه، اونم دیگه از این پیج میره چون نمیخواد به خاطر مادرش احساس شرمندگی بکنه، نمیخواد که سرشو بندازه پایین بگه این مادر من همش تو اینترنت و این چیزاست. برای همین اونم ولش میکنه. حالا این زن تنهاست توی یه جامعه مجازی که عوام میان بهش میخندن، سوجهش میکنن که چرا زندگیت اینطوری شده. دقیقاً بلایی که آخر سر کری اومد توی اون موزه قرار گرفته بود، همینوارم بهش میخندیدن. این حرف توی قضیه دکتر داوسون هم به شکل دیگه ای زده میشه، اینکه کم کم این تکنولوژی باعث اعتیاد تو میشه و میخوای که به خودت حتی آسیب برسونی، بلکه انگاری به اون آرامشه برسی. کسایی که میان توی همین جامعه مجازی یا حالا تکنولوژی های مختلف توی جامعه مجازی VR توی این جور جاها خودشونو نشون میدن، وقتی محبوبیتشون داره کم میشه میان به خودشون آسیب میزنن، لباس های عجیب غریب میپوشن، کارهای غیر عادی میکنن و اصلا به آبرو یا حالا حتی بدن و جسم فیزیکی خودشون اهمیتی نمیدن و برای اینکه بتونن به اون آرامش دیده شدن دوباره برگردن. کاری که دکتر داوسون انجام داد و در واقع دیدیم اونو به کجا رسوندش. جونشو از دست داده بود ولی انگار هنوز داشت لذت می‌برد چون بالاخره به اون خواسته خودش رسیده. ببخشید زیاد حرف زدم، ولی دیگه میدونید سریال بلک میرور ساده نیستش، باید حتما در مورد جزء به جزء چیزاش توجه بشه. امیدوارم خوشتون اومده باشه. مرسی به خاطر حمایتاتون. یه سری کامنت می‌ذارید که بیشتر فعالیت کن رفقا. من صدها بار گفتم خیلی دوست دارم اینو. مطمئنم کارمندم. روزا کار دارم و
و تا بخوام یه ویدیو رو جمع کنم دیگه حداقل یه روز اینا طول میکشه. برای همین یه روز در میون پست میذارم، یا شنبه، دوشنبه، چهارشنبه، یا یک شنبه، سه شنبه، پنجشنبه، که حالا هر هفته متفاوت میشه. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. دوستتون دارم. روزتونم گلسی.